با سلام به نام خدا. با آموزش مقدماتی نرم افزار سالید ورکس قسمت 16 در خدمتتون هستم. برای امروز من یه مدلی آماده کردم که شکل یک جای میشه گفت مایع ظرفشویی یا مایع لباسشویی هستش که این رو قدم به قدم باید پیش ببریم. خب ابتدا ما دو تا کرو باید ایجاد بکنیم که از طریق ابزار کرو through xyz point این رو ما ایجاد میکنیم. مختصات و نقاط رو هم داریم که بهمون داده. من حالا این نقاط رو قبلا ذخیره کردم توی این دوتا فایل SLD CRV یا solid curve که نقاط رو داشته باشیم زیاد معطل نشیم. حالا این نقاط رو هم بهتون میگم چجوری میشه ذخیره کرد، چجوری فراخوانی کرد و موارد این چنینی. این دوتا کروی هست که توسط اون نقاط ترسیم میشه. بعد یه خط عمودی به طول 9.125 اینچ ترسیم میکنیم و بعدش یک بیزی که مرکزش دقیقا روی نقطه شروع خط عمودی قرار میگیره. یک سر قطرش یعنی قطر کوچکش روی سر این یکی کرو و قطر بزرگش روی سر کرو دیگری که داریم قرار میگیرن و با دستور سویپ که این بار ما گاید کرو داریم، یعنی ما کرو 1 و 2 ایجاد کردیم که برای راهنما از اونها استفاده میکنیم و عملا تو مسیر اون سویپی که قرار اجرا بکنه این کرو ها هستن که هدایتش میکنه. بعد میریم توی صفحه فرونت یه ترسیم انجام میدیم و بعد این ترسیم رو با استفاده از ابزار پروژکت کرو این رو پروژکت میکنیم روی سطح رویی قطعه مدلی که تا این مرحله انجام دادیم. بعد از اون یه دایره باید ترسیم بکنیم روی صفحه رایت که حالا این دایره هم قطرش 13 اینچه و دوباره دستور سویپ داریم که این دایره میشه پروفیلش و اون ترسیم مرحله قبل میشه اون پس یا مسیری که داره. بعد یه دایره به قطر 1 اینچ اون بالای قطعمون ایجاد میکنیم و این رو به اندازه 625 اینچ بهش ضخامت میدیم. بعد ته اون لبه پایینی قطعمون رو یه فیلت اجرا میکنیم که این رو به صورت وریبل ریدیوس استفاده میکنیم که حالا توضیحاتش رو به موقع بهتون میدم. و بعد از اینکه این رو ایجاد کردیم یک دستور شل داریم که کلیت مدلمون رو عملا میخوایم تبدیل به شل بکنیم، چون مدل ما یه محفظه یا یه قوطی هست که قرار موادی داخلش ریخته بشه و این هم دستور شل هست که این رو اینجا اجرا میکنیم و این هم باز مدل دیگری از شل ساختن رو توضیح میدیم اینجا که بحث مولتی تیکنس رو مطرح میکنیم. و بعد از اون دوباره یک کرو دیگری که به صورت هلیکس اند اسپیرال این رو یک هلیکسی ایجاد میکنیم و سطح مقطعش رو هم اینجا ترسیم میکنیم. مقاطعی رو بهمون داده، سطح مقطع رو هم ترسیم میکنیم و عملا دوباره با دستور سویپ این رزوه اون سر قوطیمون رو ایجاد میکنیم که عملا سر قوطی که میخواد روش بسته بشه رو این رزوه ها پیچ میخوره میره پایین و این هم مارپیچی هست که اینجا اجرا میکنیم. خب بریم برای شروع. من اول وارد بخش کرو میشم، کرو through xyz point. خب من براوز میزنم، من اول این فایل A رو اوپن میکنم، مقادیر رو بهم داده. خب این مقادیری هست که اینجا من قبلا وارد کردم با گزینه سیو زدم تو محل مشخص و نام مشخصی سیوش کردم که الان میتونم به راحتی با دکمه براوز وارد بکنم. خب من این رو اوکی میکنم تا این کرو اولیه من ساخته بشه. بعدش میرم دوباره از همون مسیر کرو xyz point و دوباره براوز و فایل B رو اوپن میکنم. فایل B رو هم اوکی میکنم و اینجا هم کرو دیگری بهم میده. خب حالا میرم توی صفحه فرونت پلین و وارد اسکچ میشم. از نقطه مبدأ مختصر من یه خطی ترسیم میکنم به طول
9 ممیز 125,000. خب همین برای من کفایت میکنه. این رو من از این نما متوجه قرارگیری اون سه خطی که دارم، عملا 2 تا کرو و 1 خط عمودی، محل قرارگیریشون رو به درستی اینجا میتونم تشخیص بدم. خب من این اسکچ 1 رو هم تایید میکنم، وارد صفحه تاپ میشم و اینجا اسکچ میزنم. من دیگه اینجا رو نورمال تو نمی کنم چون میخوام این نقاط رو به درستی ببینم. از ابزار الیپس استفاده میکنم و مرکز بیزی رو اینجا قرار میدم. من میتونم اینجا از مقادیری که توی اون مختصات منحنی ها داشتم استفاده بکنم. الان خدمتتون عرض میکنم. حالا من مقادیر رو اینجا به طور اصلا تقریبی فرض بگیرید وارد میکنم و بعد اصلاحش میکنم. ببینید من 2 تا شعاع اینجا دارم، شعاع کوچیک و بزرگ. خب و توی منحنی هایی که داشتم روی ارتفاع صفرشون، یعنی وای صفرشون، من یه x 1.87 داشتم. پس من این رو میذارم 1.87. دقیقا میره وقت میشه به اینجا. و روی منحنی دومی جایی که وای من صفر هست z 1.05 هستش. خب این عملا متصل میشه به اون 2 نقطه. بسیار خوب. حالا من وارد دستور سویپ میشم، ببینیم شرایط به چه سمتی پیش میره. اجازه بدید من اسکچ 1 و 2 رو انتخاب میکنم و سویپات میزنم. خب این که یه سویپ معمولی هست، ولی من میخوام گاید کرو داشته باشم. اینجا این درخت رو باز میکنم و تو بخش گاید کرو 3 و 4 رو انتخاب میکنم. الان دیدید که شکل فرم سویپ من متناظر با اون خطوط منحنی که ترسیم کرده بودم الان از هر سمتی که نگاش بکنم به درستی روی اون مماس هستش. از نمای روبرو روی این تماسش رو میتونیم ببینیم، از نمای رایت هم این سمتش رو. خب این کاملا درست و منطقی هستش. حالا باید برم توی صفحه فرانت و اسکچ بزنم. این رو نورمال تو میکنم و خب یک شکلی دارم که از پایین هفتاد و 500 بعد طول 1 اینچ بعد از اینجا من یه خطی دارم به طول 2.5 که از این یه کمان R 1.25 زده میشه. خب من اینو فور کانستراکشن بکنم و بعد کاش این کروار هم دیگه ناپدید بکنم. اینجا اینها رو ناپدید بکنم که بله تصویر من تمیزتر باشه. خب حالا من یه کمانی میخوام بزنم. مرکز رو دارم. حالا مثلا از بگیریم نیمه تا بیاد این شعاعش رو تغییر میدم به 1.25 اینچ. حالا یه آر 3 دارم که مماس بر این هستش. اگه قرار باشه مماس بر این باشه باید اختلافشون که هست آر 1.25 بالا دارم 3 این سمت اختلافشون میشه 1.75. پس یه کمانی با همین مرکز میزنم مثلا به این شکل 1.75. همچنین میدونم که یک شعاع آر نیمی
این انتها دارم که به راحتی میتونم این رو ترتیب بکنم، مشکلی نداره. آر می و اینجا این ترتیب میشه و خب این رو من اینجا اضافاتش رو میبرم یا میتونم بذارم بعدا، مشکلی نیست. خب این هم چون آر نیم هست و اونم 3، پس یه شعاع 2.5 هم از این مرکز من باید پیدا بکنم. این هم از اینجا میزنم تا اینجا شعاعش 2.5. پس این نقطه تلاقی این دو که میشه، اگر زومش بکنین میشه اینجا. خب دم شد این. خب دیگه خطوط اضافی رو من پاک میکنم، ابزار تری رو برمیدارم، این قسمت و یه خط هم اینجا میکشم، میخوام باهاش این بخش اضافی رو دیریم کنم. بعدش خود خطرم دیگه بهش نیازی ندارم. این دوتا خط هم اینجا برداشته میشه. خب حالا من که این بخش رو ترتیب کردم میتونم به راحتی اینا رو انتخاب بکنم و با دستور میرور این رو انعکاس بدم. خب اینم به درستی منعکس شد و این رو دیگه من میبندم. حالا به همون بخش کرو من میتونم از پروژکت کرو استفاده بکنم و این اسکیچ 3 رو اسکیچ آن فیسش بکنم. اینجایی که قرار فیس رو انتخاب بکنم میشه همین فیس روی قطعمون. الان من ایزومتریک نگاش کنم، بله این میشه کروی که روی قطعه قرار میگیره. پس این کرو رو من اینجا دارم. حالا دوباره میرم توی صفحه رایت پلین، اسکچ میزنم، نورمال تو میکنم و با این تشخیصی که اینجا دارم باید یک دایره ای که محل تلاقیش و محل مرکزش اینجا باشه. حالا به چه صورت میشه این رو زوم کرد که خب اصلا خارج شد از اشکال نداره. این چیزایی که میبینید خطای گرافیکی ها، این در عمل این شکلی نیست. چون ما خیلی زوم کردیم دیگه. خب من این رو میذارم روی شعاع 13 مرکزش رو هم اگر که بشه مرکزش رو جابجا کرد. خب همینجا خوب، مشکلی نیست. خب اونقدر دقت داره که زیاد سخت نگیریم. خب این رو من اینجا خب اسکچ 4 رو دارم، کرو 5 رو هم انتخاب میکنم و دوباره میرم توی سویت بار. این هم اگر باز بریم ایزومتریک بهمون نشون میده که به چه صورت هستش. این رو هم اوکی میکنم. بله. حالا اینجا این سطح بالایی رو نورمال تو بکنم اول، بعد اسکچ و یه دایره ترتیب میکنیم. خب ابزار دایره رو انتخاب کردم و یه دایره به قطر 1 اینچ که میشه همون شعاع نیم، این رو انتخاب میکنم. خب اجازه بدید شعاعش رو بکنیم دقیقا نیم و برم ایزومتریک، اکسترود باز، رو به بالا، مقدارش 625,000 اینچ. این رو هم اینجا تایید میکنیم. حالا میخوام سطح زیرین این قطعه رو یه فیلت اجرا بکنم اینجوری دیگه مشخص. خب یه مقداری هم زوم بکنم. بله. خب
ابزار فیلت رو انتخاب میکنم، وریبل فیلت رو انتخاب میکنم و این خط رو به صورت وریبل انتخاب میکنم. خب اینجا که مقادیر رو بهم داده، میام این شعاع رو 25 صدم اینچ میذارم. درست شد. بعد با انتخاب چند تا نقطه، الان اینجا ببینید من یه پیرو دارم، این رو اه 25 صدم میذارم. بعد یکی رو 375,000 و دوباره این سمت میشه 375,000. این یکی میشه 25. خب این رو من تایید میکنم دیگه، چیزی اینجا برای تغییرات وجود نداره. خب ببینید چی شد. من یه خط منحنی کاملی این پایین داشتم که به صورت بیضی هست. میخوام این رو فیلت بزنم، ولی میخوام فیلت متفاوت باشه. شعاع فیلت روی این دو بخش قطر کوچک، دو سر قطر کوچک 25 صدم اینچ باشه، دو سر قطر بزرگ 375,000 اینچ باشه. پس به این صورتی که من اینجا انجام دادم به صورت وریبل سایز فیلت اقدام میکنیم و مقادیر رو به این صورت اجرا میکنیم. من این رو دیگه تایید بکنم که دیگه این فیلت هم عملا به نظر من که تمام شده هستش. حالا میرم توی ابزار شل. اینجا ابزار شل رو انتخاب میکنم. اینجا شعاع ضخامت اصلی رو من 200 اینچ میذارم. خب و این سر بالای قطعه رو هم به عنوان جایی که قراره حذف بشه انتخاب میکنم. ولی میام این قسمت مولتی تیکنس ستینگ رو کلیک میکنم و این سطح گلویی رو ضخامتش رو تغییر میدم به 6 صدم. بسیار خوب. الان اگر من این رو تایید بکنم، خب حالا من اگر این رو با سکشن ویو ببینم، میشه به درستی این اختلاف ضخامت رو اینجا تشخیص داد که ضخامت این بخش گلویی نزدیک 3 برابر ضخامت بقیه بدن هستش. خب حالا میخوام یه ردوی روی این گلویی ایجاد بکنم. من یه صفحه پلین 1 ایجاد میکنم با انتخاب این سطح بالایی. وارد رفرنس جیومتری میشم، پلین، و میگم 1/10 اینچ پایین تر از این سطح این پلین رو ایجاد بکنم و این پلین 1 رو وارد اسکچ میشم و بعدش این سطح دایره‌ای بالا رو که میدونم قطرش 1 اینچ هست کانورت انتیتی میکنم که میفته روی پلین 1 و این رو عملا تایید میکنم. حالا اسکچی که دارم رو میتونم از بخش هلیکس اند اسپیرال همین دایره رو به هم اسپیرالش رو بده. حالا اجازه بدید من این رو
بهتون بگم define by pitch and revolution این درسته، کانستنت پیچش هم درسته. پیچش رو 15 اینچ میذارم، دایرکشن رو به پایین و تعداد چرخشش هم 1.5 revolution 1.5 یعنی 1.5 دور دوران بکنه. استارت انگلش هم میذارم روی 0. خب کلاک بایت و کانتر کلاک بایتش هم که دیگه مطالعه هستید، همون کلاک بایت نگهش میدارم و این هم تمام توضیحات مشخصاتش معلومه. این رو تایید میکنم. حالا روی صفحه رایت من کلیک میکنم، وارد اسکچ میشم و نورمال زوم میکنم. حالا اگر این رو زوم بکنم، اینجا مقادیری که دارم از بالا یه خط افقی میکشم، یه 400 بعد این میشه یک نقطه من و بعد یه 900 میان پایین. درست شد. حالا این طول رو من اگه تغییر بدم به 800 میتونم ازش استفاده بکنم به این صورت که یه خطه که اینجا میاد، یه این خط رو من 900 دارم، یه 500 اینجا ترتیب میکنم و این رو بحث میکنم به این. حالا من یه خط میخوام با زاویه 80 درجه ترتیب میکنم. 80 درجه هم نسبت به خط قائم هستش. پس اگر من این انگل رو بذارم روی 10 منفی 10 باید اون خط مد نظر منو به هم بده. بله. خب حالا این خطوط رو من پاک میکنم، این رو هم همینطور و این ستا و این دوتا رو سرتش رو به هم وجه میکنم. این رو هم تایید میکنم. حالا من یه هلیکس اسپیرال 1 دارم، یه اسکچ 7. این دوتا رو اگر انتخاب بکنم، ویو ایزومتریک، یه مقدارم میخوام زوم بکنم، دیوایی رو اینجا ببینم. میرم توی سویپ باز و این چرخش رو کامل اینجا میبینم. بله. اینم رزوهی هست که ما رو سر پوتیمون زدیم و عملا درس امروزمونم همینجا به پایان میرسه. شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.